برای گزارش های روز برنامه اطلاعاتی پیغام از تلویزیون سیمای شهری پنجکنت منظور شماست. السلام علیکم. اساس گزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر رسمی با ایتالیا در شهر ریم، مدیر اجرایی شرکت وی بیلد پیترو سالینی را به حضور پذیرفتند. در ملاقات مسائل همکاری اوید با جریان ساختمان نیروگاه برقی آبی روغن محاکمه گردید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید با جریان ساختمان سربندی نیروگاه که ضمن سفرهای کاری با مشاهده می رسید اندیشه‌رانی نمودند. اظهار اطمینان کرده شد که رهبریت شرکت تمام امکانات خود را برای در مهلت مقرر گردیده انجام دادن نقشه‌های کاری روانه می نماید. رهبری شرکت وی بیلد با سرور دولت محترم امامعلی رحمان درباره اجرای عهده‌داری ها و جریان کارهای ساختمانی معلومات داد. جانب ها ضمن واخوری اینچنین اوید با دیگر مسائل همکاری تیزایندن کارها و استفاده بوسماری امکان و ذخیره های موجوده تبادلی اندیشه کردند. در زمینه دستور سفارش های اساس گذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و وظیفه گذاری های رئیس ولایت سوخت رجبوی احمدزاده از طرف صاحبکار مرادقل یوسفوف ساختمان گرمخانه زمانوی با موفقیت ادامه دارد. با ابتکاری یک نفر صاحبکاری موفق، شخصی که بهره گلگل شکوفی آبادی وطنی عزیزی خیش میخواهد سهمگذار باشد، در موضع قواله شهری باسانی پنجکن گرمخانه معاصر بنیاد میکند. گرمخانه مذکور در مساحت یک گکتر زمین بنیاد شده، عین حال کارهای ساختمانی و وصل کنی با مرام ادامه دارد. معاون رئیس ولایت سوخت ظریف میردادوف و رئیس شهری پنجکنت عبدالخالق خالقزاده با رفتی کارهای ساختمان و وصلی در این انشاءات شناس گردیده با تشبسی صاحبکار بهای بلند دادند. صاحبکار مرادقل یوسفوف به نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت و شهری پنجکنت اعتراض داد که در این گرمخانه با استفاده از تکنولوژی زمانوی سبزیجات و میوه‌های سیترسی پرورش کرده میشوند. برابر این چند نفر ساکنان محلی با جای کاری دائمی و معاش خوب تامین خواهند شد. معاون رئیس ولایت سوخت ظریف میردادوف و رئیس شهری پنجکنت عبدالخالق خالقزاده با صاحبکار جهتی سری وقت و با صفت بلند انجام دادن بنیادی گرمخانه معاصر دستورها دادند. واقعاً با استفاده سپریدن این گرمخانه زمانوی بازار استعمالی شهر و دهاتمان با سبزیجات در فصل زمستان تامین گردیده، همزمان به دیگر منطقه های ولایت جمهوری صادرات خواهد شد. در صورت بنیاد چنین گرمخانه ها از طرف دیگر صاحبکاران ده ها جای های نوی کاری تشکیل می شوند و ما می توانیم در تأمین یکی از هدف های استراتژی مملکت امنیت آذوقه‌واری سهم ارزنده خویش را گذاریم. ادامه برنامه. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 15 شهری پنجکنت دوری شهری آزمونی کواته پرزیدنتی دایر کردید. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه توجه نمایید. یکی از اقدام های شایسته که اساس گذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سال 1997 انجام دادند، تاسیس کواته پرزیدنتی محسوب می شود. سروری دولت سال 1997 در انجمن سیوم اتحاد زنان پیشنهاد نمودند که کواته مخصوص برای تحصیل دختران در مؤسسه های تحصیلات عالی کسبی مملکت جدا شود و تاکید شد که این امتیاز را ختم کنندگان مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی منطقه های دوردست جمهوری صاحب شده می توانند. این هم باشد به طریق صحبت قبول گردیدن به اختصاص های ساحه های آموزگاری، تندرستی، فرهنگ، ورزش، تکنیکی و تکنولوژی و اقتصادی و اجتماعی می باشد. دستور داده شد که نفرانی باید طریق کواته پرزیدنتی دانشجو شوند که دانش خوب، رفتاری نمونوی و میل و رغبتی به اندازه به کسب انتخاب شده داشته باشند. در اساس پیشنهاد وزارت و اداره های داخلدار و احتیاجات مقامات محلی و حکومت دولتی شهر و ناحیه ها، وزارت رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان هر سال نقشه قبول دانشجویان به مؤسسه های تحصیلات عالی کسبی جمهوری تاجیکستان طبق کواته پرزیدنتی از روی اختصاص های برای ساحه های اجتماعی و اقتصادی مملکت ضرور را در موافقه با حکومت جمهوری تاجیکستان تصدیق می نماید.
این قرار برای تنظیم منبعی قبولی دانشجویان طبق کوتا اساس شده می تواند. اینک 27 سال می شود که دختران و پسران طبق کوتای پرزیدنتی با مؤسسه های تحصیلاتی عالی مملکت با کسب و کار دلخواهشان داخل شده تحصیل می نمایند. طبق اطلاع مسئولین وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان موافق نقشه قبولی دانشجویان با مؤسسه های تحصیلاتی عالی کسبی جمهوری برای صاحب شدن به کوتای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در سال تحصیلی 2023-2024 1279 کوتا جدا شده است. از جمله برای دختران 656 و برای پسران 623 جای. با مقصد تامین اجرای قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از سنه 1 می سال 2020 درباره قبول دانشجویان با مؤسسه های تحصیلاتی عالی کسبی جمهوری تاجیکستان طبق کوتای پرزیدنتی و فرمایش مدیر شعبه معارف شهری پنجکنت از سنه 18 مارس سال 2024 درباره تاسیس کمیسیه شهری اوید به قبول دانشجویان با مؤسسه های عالی کشور طبق کوتای پرزیدنتی برای سال های 2023-2024 در مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 15 دوری شهری آزمونی کوتای پرزیدنتی برگزار گردید. در آن معاون رئیس شهر پروین نقیبی و مدیر شعبه معارف مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر مقصد الله قاسموف اشتراک و سخنرانی نمودند. همچنین در آزمون اعضای کمیسیه و هیئت حکمان اشتراک داشتند. برای اشغال نمودن از 6 دانشگاه و دانشکده های جمهوری از روی 16 اختصاص 70 نفر خوانندگان صنف های 11 با هم سبقت ورزیدند. قسم بیشتری اشتراکچیان آزمون را داوطلبان دانشگاه طبی تاجیکستان به نام ابو علی ابن سینا تشکیل میداد. کاتب کمیسیه آزمون بابوجانوف واریس جان، دیرکتور مرکز دریافت و رشد استعدادها، دایر به دانشگاه و دانشکده های در نقشه پیشنهاد کرده وزارت رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان، طرز انتخاب درست دانشگاه و دانشکده ها، رمز اختصاص ها و طرز اجرای بی غلطی کاری تست ها معلومات داده تاکید نمود که با سراسیمگی راه نداده وقت را ثمرانه استفاده برند. کارهای خوانندگان در حضور نمایندگان کارمندان حفظ حقوق وزارت رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکنت پدر و مادران و آموزگاران سنجیده نتیجه کار داوطلبان معین کرده به کارهای آنها بهای واقعی داده شد. سال روان از صدمه فاجعه بار در نیروگاه برقی اتمی چرنوبل 38 سال سپری گردید. با مقصد گرامی داشتی خاطره فوتیدگان و احترام به برطرف کنندگان این صدمه مدهش چاره‌بینی‌ها گذرانیده شدند. هنوز 38 سال مقدم، سنه 26 اپریل سال 1986 در نیروگاه برقی اتمی چرنوبل واقع در جمهوری اوکراین صدمه به وقوع پیوست که این صدمه واقعا در تاریخ سابق اتحاد شوروی و کشورهای منطقه با آن مجاور یک رویداد خیلی دهشتبار و فاجعه‌ناک به شمار می رود. در آن سالها صدها نفر فرستادگان جمهوری تاجیکستان جهت برطرف سازی عاقبت های صدمه در نیروگاه برقی اتمی چرنوبل سهم خویش را گذاشتند. با اقدام مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهری پنجکین جهت گرامی داشتی خاطره آنهایی که در برطرف سازی عاقبت های صدمه نیروگاه برقی اتمی چرنوبل و آنهایی که امروز در قید حیات هستند چاره‌بینی های گوناگون تشکیل کرده شد. به این مناسبت در طرفخانه دلکشا یک جمع‌آمد باشکوه برگزار گردید. در آغاز این جمع‌آمد معاون رئیس شهری پنجکین پروین نقیبی پیرامون سهم فرستادگان پنجکین در برقرار سازی عاقبت های تاثیر آفت این نیروگاه سخن گفت و اظهار داشت که از طرف دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکین اشتراکچیان صدمه نیروگاه برقی اتمی چرنوبل و خانواده های بی سر و پا مانده تحت غمخواری قرار دارند. رئیس تشکیلات جمعیتی
اتفاق معیوبان چرنوبیلچانی جمهوری تاجیکستان توچی اوتابایف نیز ضمن سخنرانی خویش بار دیگر تاکید نمود که فعالیت این تشکیلات جمعیتی اساساً برای فراهم آوردن شرایط های مساعد اجتماعی با اشتراکچان برطرف سازی عاقبت های صدمه در نیروگاه برقی اتمی چرنوبیل و اهل خانواده و فرزندان آنها می باشد. در این مراسم با اشتراکچان فعال برطرف سازی عاقبت های صدمه در نیروگاه برقی اتمی چرنوبیل تحفه ها تقدیم گردیده یک برنامه خاطرمان فرهنگی برگزار شد. از طرف پروکوراتوری شهری پنجکند جهت ترغیب و تشویق نشاندادهای پیام و دستور و سپارش های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان گروه های تبلیغاتی تأسیس یافته ملاقات و صحبت های آنها در جماعت های دهات ادامه دارد. با مقصد تطبیق دستور و سپارش های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که در پیام نوبتی خویش با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان سال 2024 را همچون سال معرفت حقوقی اعلان نموده همزمان ضمن ملاقات با فعالان نمایندگان جامعه و خادمان دین سنه 9 مارس سال روان در سمت عملی سازی قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم انعنه و جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان و دیگر مسئله های مهمی با حیات معنوی جامعه مربوط از طرف پروکوراتوری شهری پنجکند در همکاری با مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر ساختارهای مقامات ماموری و دیگر مسئله ها اول بر رفت اجرای قانون های ملی فعالیت مؤسسه‌های تعلیمی، خواجگی‌های دهقانی، فهماندن خطر گرایش به خرافات و عقاید افراطی گروه‌های کاری سازمان یافته، ملاقات و صحبت‌های آنها در جماعت‌های دهقان با مردم ادامه دارد. چنین یک ملاقات در جماعت دهقان سراس برگزار گردید. پروکوری شهری پنجکند، مشاور عدلی درجه یکم اسکندر رحمزاده اشتراکچان ملاقات را بار دیگر با مقصد و مرام آن شناس کرد و تاکید کرد که هدف اساسی گروه تبلیغاتی پیش از همه با بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان رعایه گردیده ما باید نشاندادهای پیام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و دستور سپارش های پیشوای ملت را که سنه 9 مارس سال روان در ملاقات با فعالان نمایندگان اهل جامعه و خادمان دین بیان کرده بودند مورد عمل قرار دهند. در این ملاقات معاون رئیس شهری پنجکند ارکین خوشبخت‌زاده به سخن برآمده با اشتراکچان آن درباره تطبیق یک قطار نقشه‌های تبلیغاتی مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهری پنجکند اندیشه و ملاحظات خویش را بیان کرد و اظهار داشت که مسئله اجرای دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و وظیفه گذاری های رئیس ولایت سغد محترم رجب‌بای احمدزاده در سمت استفاده عاقلانه آب و زمین وسط کارهای آبادانی و سازندگی همزمان سری وقت انجام دادن کشت و کاری بهاری از جمله کشت کارتوشکا بهتر نمودن فعالیت در مسائل تعلیمی، تندرستی، فرهنگ، ورزش تحت نظارت دائمی رئیس شهر عبدالخالق خالق‌زاده و واحدهای ساختاری مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهری پنجکند قرار دارد. در این ملاقات بار دیگر
قانون های جمهوری تاجیکستان از جمله رعایت طلبات قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم انعنه و جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند مورد گفتگوی جدی قرار گرفت. با سوال و درخواست های اشتراکچان این ملاقات پراکرور شهری پنجکین اسکندر رحمزاده، معاون رئیس شهری پنجکین ارکین خوشوقت‌زاده و دیگر راهبران واحد های ساختاری پاسخ های مشخص دادند و تاکید کردند که همه درخواست هایی که از طرف ساکنان جماعت دیهاتی سراز مطرح کردید مورد بررسی و تطبیق عملی قرار خواهد گرفت. چنین ملاقات گروه تبلیغاتی پراکراتوری شهری پنجکین تحت رهبری پراکروری شهر مشاور عدلی درجه یکم اسکندر رحمزاده با ساکنان جماعت دیهات چنار نیز برگزار گردید که اینجا اساساً مسئله های در بالا ذکر شده مورد تحلیل و بررسی قرار گرفت و مسئولین دستور و سپارش های مشخص گرفتند. ملاقات و صحبت های گروه تبلیغاتی پراکراتوری شهری پنجکین در دیگر جماعت های دیهات، محله های شهر و کارخانه و مؤسسه ها ادامه دارد. برنامه را ادامه می دهیم. گروه کاری با رهبری سردار شعبه منطقوی اگنتی نظارت دولتی مولوی و مبارزه با کروپسی جمهوری تاجیکستان در وادی زرفشان نادرخان اکمل‌زاده و معاون رئیس شهری پنجکین خسرو دوستبوی‌زاده و دیگر اداره های دخلدار با فعالان جماعت دیهاتی خرمی ملاقات نمودند. متوجه باشید با گزارش همکاران ما. گروه کاری تبلیغاتی با رهبری سردار شعبه منطقوی اگنتی نظارت دولتی مولوی و مبارزه با کروپسیای جمهوری تاجیکستان در وادی زرفشان نادرخان اکمل‌زاده، معاون رئیس شهر پنجکین خسرو دوستبوی‌زاده و اعضایان گروه از پراکراتور شهر، شعبه و بخش‌های میلیسیا، معارف، تندرستی، حفظ محیط زیست و دیگر اداره‌های دخلدار با فعالان جماعت دیهات خرمی ملاقات نمودند. واخوری مذکور در دایره ملاقات اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان که سنه 9 مارس سال جاری با خادمان دین و فعالان جامعه برگزار گردیده بود گذرانده شد. در جمعیت نادرخان اکمل‌زاده به مسئله های تربیت درست نسل جوان، بلند برداشتن حس وطن دوستی شهروندان، رعایت حتمی طلبات قانون های عمل کننده و راهنمایی نزدیکان و پیوندان را در سمت پیشگیری خرافات پرستی و افرادگرایی، بیگانه پرستی و تقلیدکاری و دیگر عامل های نامطلوبی که جامعه را به تشویش آورده است امری ضروری دانست. همزمان از حاضرین دعوت به عمل آورده شد که دستور و هدایت های پیشوای معظم ملت را سرمشق کار و زندگی قرار داده در تکامل حس بلند ملی و خوشناسی شهروندان اینچنین جهت پیشگیری از هر گونه ظهورات نامطلوب سهم گذارند. در ادامه جمعیت در موضوع خطر تروریسم و اکستریمیسم همچون ظهورات نامطلوب جامعه جهانی معروضه نموده تاکید داشت که این دو پدیده نامطلوب باعث به میان آمدن عاقبت های ناخوش، تهدید یا استفاده زورآوری، رسانیدن ضرر وزنین روحی و جسمانی، تجاوز به حیات انسان، بی‌نظامی، تغییر ساخت کنستیتوسیونی کشورهای جداگانه، غصب حاکمیت، برانگیختن نزاع ملی، اجتماعی و دینی می‌گردد. تروریسم و اکستریمیسم در بین طبقه‌های مختلف جامعه، مخصوصاً میان جوانان، یکی از معماهای محوری حیات بشریت بوده، عاقبت به بی‌ثباتی و ویرانکاری می‌آورند. همزمان در جمعیت سردار شعبه منطقوی اگنتی نظارت دولتی مولوی و مبارزه با کروپسیای جمهوری تاجیکستان در منطقه زرفشان نادرخان اکمل‌زاده اوید به نقطه‌های اساسی سخنرانی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان و نمایندگان فعال اهل جامعه و خادمان دین ابراز نظر نموده تاکید داشت که در پرتو دستور و هدایت‌های پدرانه محترم پیشوای ملت امروز ما را ضرور است با یکدلی و دست جمعی با مسائل بالا بردن سطح معرفت‌نوکی، درک و آموزش ارزش‌های دینی، تربیت نسل نورس و جوان در رویه خودشناسی ملی و افتخار وطنداری و تحمل‌گرایی و انسان‌دوستی آنها اعتبار جدی دهیم. همچنین در ادامه از فعالان جماعت دیهات خرمی، خصوصا رئیس جماعت، دیکتوران مؤسسه‌های تعلیمی،
رئیسان و وکیلان دهه ها و رئیسان خواجگی های دهخانی دعوت به عمل آورده شد که جهت رسیدن به هدف های گذاشته شده حکومت کشور، خصوصا در دایره تربیت درست فرزندان، استفاده مقصدناک هر قطع از زمین، رعایت همه‌جانبه قانون های قبول گردیده، خصوصا تطبیق قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم انانه و جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان و درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند از هر وقت دیگر تلاشی بیشتر نمایند. دلیر بزرگ، خیام جورایوف، جماعت دیوتی خورمی، برای برنامه پیغام. بینندگان گرامی، در همجا برنامه تلویزیونی پیغام با پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی را خواهیم. خیر، شاد و پیروز باشید.